نمادهای ماندگار ایران، پدر هنر گرافیک معاصر ایران. با ما همراه باشید تا مروری داشته باشیم بر زندگی هنرمند ارزنده، پدر گرافیک ایران، مرحوم استاد مرتضی ممیز. امروز 5 آذر ماه سال 1321 محمدعلی فروغی ملقب به ذوق‌الملک وزیر دربار و نخست وزیر دوران پهلوی در سن 67 سالگی درگذشت. محمدعلی فروغی از شخصیت‌های سیاسی و فرهنگی تاثیرگذار ایران در اواخر عهد قاجار، پهلوی اول و دوم است. اجداد پدری وی از یهودیان تاجر بغداد بودند که چندین قرن قبل پس از سکونت در اصفهان مسلمان شدند. وی آثار بسیاری را در مورد علم، تاریخ و حکمت و فلسفه نگارش و جمعه نموده است. سال 1341 در پی اعتراضات علما و مراجع و به ویژه امام خمینی رحمت الله علیه به لایحه انجمن‌های ایالتی و ولایتی، اسدالله علم نخست وزیر در پیامی به مراجع قم اعلام کرد که تصویب نامه انجمن‌های ایالتی و ولایتی قابل اجرا نخواهد بود. سال 1357 در پی تیراندازی نظامیان حکومت شاه به بارگاه قدس رضوی، امروز سراسر کشور به دعوت امام خمینی رحمت الله علیه تعطیل و عزای عمومی اعلام شد. بسیاری از کارمندان دولتی نیز از حضور در محل کار خود امتناع کردند. سال 1328 موشه دایان وزیر امور خارجه رژیم صهیونیستی طی نطقی در دانشگاه دالاس آمریکا گفت آمریکا از ابتدا نباید تجهیزات نظامی فوق مدرن را در اختیار دولت‌هایی مانند ایران یا عربستان قرار میداد، بلکه باید آنها را در اختیار اسرائیل بگذارد و پایگاه نظامی دائمی خود برای نظارت بر تحولات خاورمیانه را در اسرائیل بنا نهد. سال 1358 به دنبال پیروزی انقلاب اسلامی و قطعیت استکبار جهانی و منافع آنها در ایران، توطئه‌ها و فتنه‌های شیاطین علیه ایران روز به روز گسترش یافت. در چنین شرایطی امام خمینی رحمت الله علیه فرمان تشکیل بسیج مستضعفین را صادر کردند. سال 1369 سید حسن میرخانی ملقب به سراج الکتاب در 78 سالگی درگذشت. وی از خوشنویسان و از استادان صاحب سبک و از بنیانگذاران انجمن خوشنویسان ایران بود. میرخانی به انواع مختلف خطوط مرسوم در ایران همچون نستعلیق، نسخ، سلس، تعلیق، شکست نستعلیق و تحریر تسلط داشت، اما استادی او در نگارش خط نستعلیق در ابعاد خفی و جلی بود. مرتضی ممیز از بنیانگذاران رشته گرافیک در دانشکده هنرهای زیبا و انجمن صنفی گرافیک ایران، پدر گرافیک ایران نامیده شده. او با نوآوری‌های متعدد و استفاده از تکنیک‌های جدید تبدیل به یک گرافیست مؤلف و صاحب سبک شد. او با ابداعات خودش نگاه موجود در جامعه به رشته گرافیک رو تغییر داد. مرتضی ممیز 4 شهریور سال 1315 در محله مولوی تهران به دنیا آمد. پدرش محمدعلی و مادرش خانم کوچک نام داشتند. درخشش و استعداد او در امر طراحی از همون دوران کودکی مشخص بود. در دوران نوجوانی از طریق کتابخانه‌ای که وابسته به سفارت لهستان بود با مجلات لهستانی و دنیای گرافیک آشنا شد. در اون زمان هنر لهستان در اوج شکوفایی خودش بود و فراتر از سبک‌های مرسوم در اروپا پیش می‌رفت. از این رو این آشنایی نقطه عطفی در زندگی مرتضی ممیز و سبب گرایش او به رشته گرافیک شد. ممیز در همون دوران برای کمک به مخارج خونه تابلو نویسی هم انجام میداد، اما مشکلات مالی سبب نشد تا او از علاقه اصلی خودش فاصله بگیره. دوره اخذ لیسانس ممیز 11 سال طول کشید و او در این دوره به کارهای مختلفی از جمله کار در آتلیه گرافیکی مشغول بود. ممیز در سال 1348 پیشنهاد ایجاد رشته گرافیک رو به دانشکده هنرهای زیبا ارائه داد. بنیانگذاری این رشته برای دانشجویان هنر باعث شد تا سیستم ناقص گرافیک جان بگیره و تلاشی رو شروع کنه. تا این سال ممیز به غیر از طراحی گرافیک برای کتاب‌ها و پوسترها تلاشی رو تحت عنوان مدیر هنری در مجلاتی مانند ایران آباد، کتاب هفته، کیهان هفته، فرهنگ، کاوش، نگین آغاز کرد. آثار استاد ممیز در این دوره در کتاب هفته
به چنان پرکاری و دوره خلاقی بدل شد که نام او رو به عنوان گرافیستی مؤلف و کم نظیر بر سر زبان‌ها نشاند. همچنین ادامه کار او در نشریات فرهنگ و نگین راه رو برای ورود گرافیست‌های جوان دهه 40 مانند فرشید مسقالی باز کرد. آثار روی جلد ممیز برای نشریه کتاب هفته نمونه‌هایی از چاپ سیلک و لیتوگرافی موفق و خلاقانه‌ای که ارزش‌های گرافیکی خیلی مفیدی رو با خودش به همراه داره. ممیز در همون سالها یکی از مهمترین آثار مدرن تاریخ معاصر رو با طراحی چاقوهای واژگون شکل داد. اثر چاقوهای او اجتماعی ترین اثری است که از دهه 40 به بعد پدید اومده. استاد مرتضی ممیز در طول نیم قرن فعالیت هنری خودش در ایران و عرصه هنر بین‌المللی در احیا و ابداع هنر گرافیک در ایران و پیشبرد و گسترش فرهنگ ملی و سنت‌های هنری نقش بارزی داشت و به این سبب او رو پدر هنر گرافیک ایران می‌نامند. او در سال 83 به عنوان استاد برجسته فرهنگستان هنر در مراسم از سوی رئیس جمهوری وقت تجلیل شد. ممیز در سالهای 1350 تا 1352 طراحی و کارگردانی 3 فیلم انیمیشن برای جشنواره فیلم‌های کودکان کانون پرورش فکری تهران رو در پرونده کاری خودش داشته. او در طول فعالیت‌های هنری خودش بیش از 10 نمایشگاه اختصاصی در تهران و 2 نمایشگاه اختصاصی در آلمان و بیش از 74 نمایشگاه گروهی در ایران، آلمان، فرانسه، امریکا، بلژیک، فنلاند و یوگسلاوی برپا کرد و طراحی گرافیکی و تهیه پوستر برای صدها جلد کتاب و نشریات مختلف توسط ایشون انجام گرفت. آنچه برای ممیز شهرتی ماندگار به وجود آورد طراحی لوگو یا نشانه سازمان‌ها و مراکز مختلف بود. علامت استاندارد ایران معروفترین لوگوی ممیز است که برای هر ایرانی نمادی آشناست. در کنار اون طراحی لوگوی شهرداری تهران، سازمان آتش نشانی، شهرداری اصفهان، موزه رضا عباسی، سازمان ورزش زنان کشور و دانشگاه علوم پزشکی شهید بهشتی تنها تعدادی از مجموعه وسیع نشانه‌هایی است که از ایشون به یادگار مونده. او در سالهای پایانی عمر خودش با بیماری سرطان دست و پنجه نرم می‌کرد و از 23 آبان سال 84 برای تازه ترین دوره شیمی درمانی در بیمارستان آبان تهران بستری شد و بعد از چند روز اقامت اوضاع سرانجام در 5 آذر سال 1384 در سن 69 سالگی درگذشت. روحش شاد. امام علی علیه السلام می‌فرمایند ای بندگان خدا، روزگار در مورد بازماندگان آنگونه می‌گذرد که درباره پیشینیان گذشته است. پس می‌توان عوامل شکست و ناکامی‌ها، پیروزی و کامیابی‌ها، شکوفایی تمدن‌ها، سقوط و انقراض حکومت‌ها را در آینه تاریخ مشاهده کرد.